سلام، من مصطفی صدیقی هستم. به این مجموعه خبری خوش آمدید. انتظار می رود دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده ساعت 2:30 امشب به وقت کابل تصمیمش را در مورد توافقنامه هسته‌ای ایران اعلام کند. پیشاپیش بهای تیل در بازارهای جهان به گونه چشمگیر افزایش یافته است. اما چشم‌ها به یک تصمیم سرنوشت ساز ترامپ دوخته شده. رئیس جمهور امریکا در سخنرانی ساعت 2:30 شب به وقت کابل روشن می کند که آیا کشورش در توافقنامه هسته ای ایران باقی خواهد ماند یا نه، و یا اینکه آیا تحریم های دیگر بر ایران وضع خواهد شد یا نه. این موضوع 4 روز پیش از آن که انتظارش می رفت اعلام می شود. اثرات این سخنرانی پیشا پیش برملا شده. برای نخستین بار از ماه نوامبر سال 2014 به این سو، بهای نفت خام در بازارهای نیویورک به بیش از 70 دلار در یک بیرل رسید. تحلیل‌ها بر این است که اگر ترامپ از توافقنامه سال 2015 ایران با 6 قدرت جهان بیرون شود، صادرات نفت ایران احتمالاً ضربه خواهد خورد. یک مسئله اقتصادی نبوده. حسن روحانی رئیس جمهور ایران امروز پذیرفت که ممکن است کشورش برای 2-3 ماه با مشکل روبرو شود، اما از پس آن برخواهد آمد. ما باید بریم به سمت اینکه رو پای خودمون وایسیم. سازمان ملل متحد گفته که در یک هفته نزدیک 20,000 تن در 2 ولایت شمال افغانستان بیجا شدند. از آغاز امسال به این سو هزاران تن در گوشه و کنار افغانستان وادار شدند خانه هایشان را ترک کنند. 19,800 نفر در افغانستان در نتیجه درگیری و ناامنی بیجا شدند. این را دفتر هماهنگی سازمان ملل متحد در امور بشری گفته است. به اساس گزارش 9,000 نفر در المار فاریاب و 7,000 نفر در قلعه‌زال کندوز بیجا شدند. از آغاز امسال به این سو به گفته سازمان ملل متحد بیش از 83,000 نفر در افغانستان وادار به ترک خانه هایشان شدند. پارسال این شمار به بیش از 445,000 نفر رسیده بود. درگیری میان دو حزب رقیب در جنوب پاکستان دست کم 2 زخمی به جا گذاشت. تنش‌های سیاسی پیشاپیش انتخابات ماه جولای در پاکستان بالا گرفته است. اینجا در شهر بندری کراچی اعضای حزب مردم پاکستان و تحریک انصاف عمران خان به جان هم افتادند. اما پس از حضور یافتن نیروی امنیتی در محل رویداد، درگیری به پایان رسید. رویداد اول صبح امروز به دنبال سوء قصد به جان احسن اقبال وزیر داخله پاکستان صورت گرفت. زخمی شدن اقبال، عضو ارشد حزب حاکم مسلم لیگ نواز، تنش‌های سیاسی پیش از انتخابات اواخر ماه جولای در پاکستان را افزایش داده است. پارلمان ارمنستان نیکول پاشینیان را به عنوان صدر اعظم این کشور برگزیده است. انتظار می رود که پاشینیان در 5 روز آینده اعضای کابینه خود را به پارلمان معرفی کند. اینها در یاریوان پایتخت ارمنستان پیش از پیش مطمئن بودند که نیکول پاشینیان صدر اعظم می شود. 59 عضو پارلمان رأی موافق و 42 تن دیگرشان رأی مخالف دادند. هواداران پاشینیان از چند هفته به این طرف در ارمنستان مظاهره کردند. اکنون اگر ظرف 20 روز دیگر پارلمان با برنامه های حکومت پاشینیان موافقت نکند، به اساس قانون اساسی این کشور پارلمان منحل و انتخابات عمومی زود هنگام برگزار خواهد شد. 71مین جشنواره بین المللی فیلم کن امشب در فرانسه گشایش می‌یابد. در کنار دیگر فیلم‌ها 2 فیلم ایرانی هم در این جشنواره بر رقابت گذاشته شدند. آمادگی کامل برای جشنواره بین المللی فیلم کن. جشنواره امسال با روی پرده رفتن فیلم همه میدانند ساخته اصغر فرهادی فیلمساز نامدار ایرانی آغاز می شود. فرهادی برنده جایزه اسکار سال 2011 هنوز جایزه کن را نبرده. ترجیح هم اینه که توی ایران کار کنم و احتمال هم میدم که بیشترین فیلم هامو توی ایران بسازم. به هر حال فیلم ساختن توی ایران برای من راحت تره، اگرچه اونجا داستانه خودش رو داره و محدودیت هایی داره و از این نظر سخته. جعفر پناهی دیگر فیلمساز ایرانی با دشواری های زیاد روبرو شده. پناهی از سفر به خارج و فیلمسازی در آنجا ممنوع شده. با وجود این همه او فیلم 3 چهره را به گونه پنهانی ساخته و به جشنواره کن فرستاده. فیلم های زیادی در جشنواره کن روی پرده می روند، اما 21 فیلم تا 19 می برای کسب جایزه به نمایش گذاشته می شوند.
شماری از فیلم هایی که توسط فیلمسازان ایرانی، روسی و قزاقی ساخته شدند برای کسب جایزه اول این جشنواره بر رقابت گذاشته شدند. از همراهی شما سپاسگزارم. همین خبرها، بیشتر از اینها در وبسایت ما آزادی رادیو.com. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.